Hello. سلام. In this third talk on angels, we will be continuing to look at what they do. توی این ویدئو که سومین ویدئو درباره فرشته ها هست، میخوایم در مورد کارهایی که فرشته ها انجام میدن صحبت کنیم. In the last video, we saw that a key part of their role is looking after God's followers. توی ویدئوی قبلی همین موضوع رو شروع کرده بودیم و دیدیم یکی از اصلی ترین بخش های فعالیت فرشته ها این بود که از پیروان خدا و از دنبال کنندگان و ایمانداران خدا محافظت کنن. They might be sent to give them a message. بهشون کمک کنن و شاید ممکن بود برای دادن یک پیامی از خدا به اونها فرستاده شده باشن. To save them from trouble. یا اینکه بخوان از مشکلات نجاتشون بدن. Or even to act in an unseen way. و حتی جوری عمل کنن و کارشون رو انجام بدن که دیده نشن. But what we will look at this week is their role in the wider world. الان میخوایم امروز توی این ویدیو در مورد نقش فرشته ها در مقیاس جهانی و بزرگتری صحبت کنیم. We learn from the Bible that they are actually involved in shaping the events of this world. توی کتاب مقدس خونده بودیم که در مورد شکل دادن به وقایعی که قرار بود اتفاق بیفته اونها هم بودن و کمک میکردن. God has plans for the countries and empires of this world. خدا نقشه هایی داره، اهدافی داره برای کشورهای مختلف و برای امپراتوری هاشون. He maybe makes more countries or rulers more powerful at a certain time. شاید بخواد خدا در یه زمان خاصی کشورهای بیشتری به وجود بیاره، پادشاهی ها و امپراتوری های بیشتری به وجود بیاره. For the purposes of fulfilling his purpose, how he wants things to happen in the earth. و این کارها رو در راستای محقق کردن اهداف خودش که برای این زمین داره انجام میده. Now we see this very clearly if we go to Romans chapter 13. اگه بریم به رومیان باب 13 صفحه 1475. And Paul here is writing about the ruling governments at the time. در اینجا میبینیم که پولس داره در مورد دولت‌ها و فرمانده‌های دولت صحبت میکنه. And he says in verses 1 and 2. در آیات 1 و 2 پولس میگه که با هم میخونیمش. هر کس باید تسلیم قدرت‌های حاکم باشد، زیرا هیچ قدرتی جز از سوی خدا نیست. قدرت‌هایی که وجود دارند از جانب خدا مقرر شده‌اند. پس آنکه بر علیه قدرتی عصیان کند، در حقیقت علیه آنچه خدا مقرر کرده عصیان ورزیده است و آنان که چنین می‌کنند مجازات را برای خود می‌خرند. So he says that all authorities are in place because God wants them to be. پس میگه که تمامی این قدرت‌ها برای این به وجود اومدن چون خدا می‌خواسته که اینطور بشه. And he says that's why Christians should obey the governments of the countries they're in. واسه همینه که میگن مسیحی‌ها باید از قوانین کشوری که توش دارن زندگی میکنن اطاعت کنن. As long as those governments don't try and get them to do things against God. البته تا جایی باید از قوانین کشور اطاعت کنن که اون قوانین برخلاف قوانین خدا نباشه. And he says if someone rebels against that authority, it's like they're rebelling against God. و میگه که اگر کسی بر ضد این قدرت‌ها بخواد عصیان کنه، در حقیقت این کار رو بر ضد خدا انجام داده. And here he was talking specifically about the Roman Empire. که اینجا خب این کلام به طور خاص در مورد امپراتوری روم گفته شده بود. And he was telling these Christians that God has put the emperor and his governors in place deliberately. و داشته این کلام رو به مسیحیایی که اونجا زندگی می‌کردن میگفته که خدا این امپراتوری رو اینجا گذاشته و با قصد و هدفی این کار رو کرده. So they should follow their laws as long as those laws don't go against God. پس بنابراین باید از قوانین امپراتور اطاعت کنن تا جایی که قوانینش مخالف با قوانین خدا نباشه. The Old Testament also tells us that God has a hand in the political events of the world. توی عهد عتیق هم حتی در مورد این قضیه به ما گفته شده که خدا توی این جور کارهای سیاسی و قدرت‌ها و
قدرت‌های مربوط به کشورها دستی داشته و خدا این کارها رو انجام میداده. So, come to Daniel chapter 4. بیایم بریم به کتاب دانیال باب 4 صفحه 1142. And you can summarize the book of Daniel as the kingdoms of men versus the kingdom of God. کتاب دانیال رو کلا میشه اینطور خلاصه کرد در مورد پادشاهی‌های انسانی در مقابل پادشاهی خدا هستش. Daniel was a time of great powerful empires and emperors like Babylon and Persia. دانیال در زمان قدرتمندترین امپراتوری زندگی میکرد، امپراتوری بابل و فارس. And these empires, they had power over God's people, the Israelites. و خب این امپراتوری ها هم بر مردمان خدا یعنی بنی اسرائیل قدرت داشتن و بر اونها حکمرانی میکردن. Now often these kings, like King Nebuchadnezzar of Babylon, would be very arrogant. خب خیلی وقتها پادشاهانشون خیلی متکبر رفتار میکردن، مثل نبوکدنصر که پادشاه بابل بود. They would say, look how powerful I am. و همیشه اینطور میگفتش که نگاه کن چقدر من قدرتمندم. And what God tries to teach them a number of times is that they're only allowed to be a king because he allows it. و خدا چند بار به نبوکدنصر گفته بود که تنها به خاطر اینکه من به تو اجازه دادم الان این قدرت رو داری. This is especially true of King Nebuchadnezzar. خب این مخصوصا در مورد خود نبوکدنصر که پادشاه بود صدق می‌کرد. He was the king of Babylon. چون نبوکدنصر پادشاه بابل بود. The one who destroyed Jerusalem and God's temple. نبوکدنصر کسی بود که معبد خدا رو و اورشلیم رو نابود کرد. And because of that, he said, I must be more powerful than God. و به خاطر همین که تونست این کار رو بکنه متکبر شده بود و میگفت که من از خدا قدرتمندترم. Whereas actually, God had allowed him to do this because he wanted to bring an end to the kingdom of Israel because of their wickedness. در صورتی که در حقیقت خدا به نبوکدنصر اجازه داده بود که بتونه چنین کاری رو بکنه، چون بنی اسرائیل و پادشاهیشون انقدر به شرارت کشیده شده بودن که خدا میخواست اون پادشاهی بنی اسرائیل رو به انتها برسونه. And he had used Nebuchadnezzar and Babylon to do this. He had let them have this power. و خدا از نبوکدنصر و پادشاهی بابل استفاده میکنه که این هدفش رو انجام بده. But he makes sure Nebuchadnezzar knows that he, God, really is in control. ولی خب به نبوکدنصر این رو میگه که مطمئن بشه که نبوکدنصر میدونه خدا بهش اجازه این کار رو داده و خداست که همه چیز رو تحت کنترل داره. So verses 31 and 32. پس باب 4 دانیال هستیم و آیات 31 تا 32 رو با هم میخونیم. این سخن هنوز بر زبان پادشاه بود که ندایی از آسمان در رسیده گفت ای نبوکدنصر پادشاه، به تو اعلام می شود که سلطنت از تو برگرفته شده است. تو را از میان مردمان خواهند راند و مسکن تو با جانوران صحرا خواهد بود. تو را چون گاوان علف خواهند خورانید و 7 زمان بر تو خواهد گذشت تا آنگاه که دریابی آن متعال است که در حکومت بشری حکم می‌راند و آن را به هر که بخواهد می‌بخشد. So at one point he is punishing Nebuchadnezzar to teach him a lesson. پس ببینیم که داره میخواد نبوکدنصر رو مجازات کنه که از طریق این مجازاتش یه درسی بگیره. And he tells him the lesson he wants him to learn is that God is in control over all the kingdoms of the earth. و درسی رو که میخواد نبوکدنصر از این مجازات بگیره اینه که بفهمه که خداست که داره کل این زمین رو کنترل میکنه. And he gives the kingdom to whoever he wants. و خداست که پادشاهی رو به هر کسی که بخواد میبخشه. The question is, how does God do this? حالا سوال اینجاست که خدا چطور این کار رو انجام میده؟ To make more different countries and kings more powerful than less powerful, that's a lot of work. چطور خدا این کارها رو انجام میده؟ چطور کشورهای مختلف به وجود میاره؟ پادشاهی‌های مختلف به وجود میاره؟ یه سری از پادشاهی‌ها قدرتمندترن و یه سری‌ها کمتر قدرت دارن. Sometimes it takes years for a country to become a powerful empire like Rome. بعضی وقتها سالها طول میکشه که یک پادشاهی به یک پادشاهی قدرتمند تبدیل بشه، مثل پادشاهی روم. God doesn't just
click his fingers and things happen instantly. Some political events, they take years, decades to be brought into play. اینطور نیستش که خدا یه بشکن ساده بزنه و تمام اون چیزهایی که میخواد انجام بشه. بعضی از وقایع سیاسی که انجام میشن دهه‌ها و قرن‌ها طول میکشن که بخوان به اون حدی که خدا مد نظرش هست برسه و باید زمان بگذره. What we learn from the book of Daniel is it's actually the angels that are doing all this work. توی کتاب دانیال خواهیم دید که این فرشتگان خدا هستن که این کارها رو انجام میدن. So come to Daniel chapter 9. بیایم بریم به دانیال باب 9. And just before we read some verses, we want to explain some history. قبل از اینکه آیاتش رو با هم بخونیم، اول میخوایم یه مقدار در مورد تاریخچه این قسمت و پیش زمینه از این قسمت براتون توضیح بدیم. Part of God's plan at this time involves a number of different empires coming one after the other. یک بخشی از هدف خدا در اون زمان این بوده که چند تا از امپراتوری‌های مختلف یکی پس از دیگری بیان و فرمانروایی کنن. There was the Babylonian Empire that became powerful so it could conquer Jerusalem. خب اول امپراتوری بابل بود که قدرتمند شد و تونست بر اسرائیل مسلط بشه اونها رو از بین ببره. But they were conquered and succeeded by the Persian and Median Empire. ولی خب امپراتوری بابل توسط امپراتوری پارس‌ها و مادها بعداً شکست خورد و تحت سلطه اونها در اومد. And the Persians, they allowed the Jews to go back to Jerusalem. و بعد اون پارس‌ها بودن که به یهودی‌ها اجازه دادن که دوباره برگردن به سرزمین خودشون به اورشلیم. And the Bible says God raised up Cyrus for this purpose, so Cyrus could be the one who would send them back to Jerusalem. و کتاب مقدس به ما میگه که خدا کوروش رو برای این فرستاد که این هدف رو انجام بده. But then there was the Persian Empire was replaced by the Greek Empire. بعد از اون امپراتوری پارس هم از بین رفت و امپراتوری یونانی جایگزینش شد. And this was finally replaced by the Roman Empire. و اون امپراتوری یونان هم بعدش با امپراتوری روم جایگزین شد و رومی ها اون رو شکست دادن. And the Greek and Roman empires were important in God's plan. امپراتوری یونان و روم توی نقشه و هدف خدا خیلی مهم بودن. Because they were much bigger than the Babylonian and Persian empires, which were quite small. چون خیلی بزرگتر از امپراتوری پارس و امپراتوری بابل بودن. اون دوتا در مقایسه کوچکتر بودن. And the Greek and Roman empires spread over nearly all of the known world at that time. و خب اون موقع تقریبا این امپراتوری های یونان و روم انقدر بزرگ شده بودن که گسترش پیدا کرده بودن و مناطق رو در بر گرفته بودن. And it was needed to be like this, so when the gospel was being preached, it could be preached easily throughout the whole world. لازم بود که این اتفاق بیفته و اینقدر این دو امپراتوری گسترش پیدا کنن، چون وقتی انجیل بشارت پیدا میکرد در اون صورت راحت میتونست به تمام این امپراتوری های روم و یونان هم بشارت پیدا کنه. So all these different empires needed to work in different ways. پس تمامی این امپراتوری های مختلف میبایست اینطور به صورت متفاوت پیش برن to bring about the conditions where the Jews could go back to Jerusalem, تا شرایط رو جوری پیش ببرن که یهودی‌ها بتونن دوباره به اورشلیم برگردن where Jesus could come and die, و بعد عیسی بتونه بیاد و بمیره and the gospel could then be spread through the world. و بعد انجیل بتونه گسترش پیدا کنه و تو کل دنیا پخش بشه. But this involved hundreds and thousands of people, kings and countries. ولی خب این هدف شامل مستلزم هزاران انسان، پادشاهان مختلف، کشورهای مختلف بود. And their actions and history being molded over hundreds of years. و اونها میبایست اینطور شکل بگیرن توی این چند صد سال اینطور پیش برن. Lots of different things had to be happening in lots of different places. اتفاقات متفاوت زیادی میبایست توی مناطق مختلف اتفاق بیفته. And we understand, as we'll see in a second, it's the angels that do this. حالا به زودی با آیاتی که قراره بخونیم متوجه میشیم که این فرشته ها بودن که این کارا رو انجام میدادن. So, let's read Daniel chapter 9 verses 1 to 3. بیاین دانیال باب 9 آیات 1 تا 2 رو با هم بخونیم.
در نخستین سال داریوش پسر خشایارشا که از نسل مادها بود و بر مملکت کلدانیان پادشاه شده بود، آری در نخستین سال سلطنت او من دانیال شمار سالهایی را که بنابر کلام خداوند به ارمیای نبی میبایست در ویرانی اورشلیم به کمال رسد، یعنی 70 سال، از کتب دریافتم. پس روی خود را به سوی خداوندگار خدا متوجه ساختم تا با دعا و التماس و روزه و پلاس و خاکستر مسئلت نمایم. So this is just after the Medes and the Persians have conquered Babylon. اینجا دقیقا همون موقعی هستش که بعد از زمانی هستش که مادها و پارسها بابلی‌ها رو شکست دادن و بر اونها مسلط شدن. There had been a prophecy by Jeremiah about Jerusalem. پیشگویی توسط ارمیای نبی درباره اورشلیم گفته شده بود. That after 70 years captivity, Jerusalem, the Jews would be allowed to go back to Jerusalem. این پیشگویی شده بود توسط ارمیا که بعد از 70 سال بردگی و اسارت دوباره برمیگردن به اورشلیم. And Daniel works out that this time had now come. و دانیال متوجه شد که این 70 سال الان تموم شده و زمانش رسیده. So he prays to God. بنابراین دعا میکنه به درگاه خدا. And we won't read the whole of the prayer in Daniel 9. نمیخوایم دیگه کل باب 9 که دعای دانیال هست رو هم بخونیم. But he prays that God would forgive his people and bring them back. ولی توی این دعا از خدا میخواد که مردمانش رو ببخشه و اونها رو دوباره برگردونه. And then in the second part of the chapter, God gives him a timeline and a prophecy about when this will happen. و بعد توی دومین بخش از این باب 9 خدا بهش یه پیشگویی میده در مورد زمان هستش و بهش میگه که چه زمانی این اتفاق میفته. That they would go back. و بهش میگه که قرار اونها برگردن. And he also prophesies about a number of other things far into the future. و حتی یه سری پیشگویی های دیگه که در مورد آینده هست هم به دانیال میگه. But in Daniel chapter 10, it still hasn't happened. ولی میبینیم در دانیال باب 10 این واقع هنوز اتفاق نیفتاده. So let's read verses 1 to 3 of Daniel chapter 10. بیاین دانیال باب 10 آیات اول تا سوم رو بخونیم. در سومین سال کوروش پادشاه پارس پیامی به دانیال که بلتشسر نیز نامیده میشد آشکار گشت. آن پیام درست بود و درباره نبردی بزرگ. او پیام را فهمید و رویا را درک کرد. در آن روزها من دانیال 3 هفته تمام ماتم داشتم. طعام لذیذ نخوردم. به گوشت یا شراب لب نزدم و تا پایان آن 3 هفته خود را تطهین نکردم. So Daniel chapter 10 is 2 years after Daniel chapter 9. دانیال باب 10 2 سال بعد از دانیال باب 9 هستش. Because it says it's in the 3rd year of Cyrus. چون با آیه یکش میگه که سال سوم از پادشاهی کوروش بود. And it was the time when Cyrus started to rule by himself after Darius was no longer king. و اینجا زمانی بودش که دیگه داریوش پادشاه نبود و کوروش خودش به تنهایی پادشاهی میکرد. And Daniel is very upset. و دانیال خیلی ناراحته. And it says he's upset and he's mourning and praying for 3 weeks. میگه که ناراحت و ماتم گرفته و به مدت 3 هفته است که چیزی نخورده. And he's praying because the decree still hasn't happened for the Jews to go back to Jerusalem. دعا میکنه چون اون اتفاقی که باید بیفته هنوز صورت نگرفته، یعنی زمان بازگشت بنی اسرائیل هنوز به سرزمینشون بر نگشتن. Now we know from comparing other parts of the Bible that it was about to happen. Cyrus was about to give the decree. با مقایسه کردن و با خوندن آیات دیگه کتاب مقدس میدونیم که قرار این اتفاق به زودی بیفته و نزدیکه که اتفاق بیفته، ولی هنوز کوروش اجازه این رو نداده که بنی اسرائیل برگردن به سرزمین و هنوز بهشون چنین چیزی رو نگفته. But at this point, Daniel did not know that. ولی خب این موقع هنوز دانیال نمیدونسته که این اتفاق قراره بیفته. So he keeps praying that it would happen. پس همش داره دعا میکنه که این واقع اتفاق بیفته. And he receives a visit from an angel. و بعد یه رویایی رو از فرشته میبینه. Verses 4 to 6. آیات 4 تا 6. در روز 24 از ماه نخست در کنار رود بزرگ یعنی دجله بودم.
چون نظر کردم به ناگاه در برابر خود مردی را دیدم که جامه‌ای از کتان بر تن داشت و کمربندی از طلای ناب برمیان. بدنش چون زبرجد بود و چهرهش چون آذ رخش به نظر می رسید. چشمانش چون مشعل‌های فروزان بود و بازوان و ساق‌هایش به درخشندگی برنج تافته و آواز کلامش چون همه جماعت بیشمار. So he sees this wonderful, powerful angel. پس اینجا یک فرشته فوق‌العاده و یک فرشته قدرتمندی رو داره می‌بینه. And we read that he's very scared. و می‌بینیم که وقتی می‌بینتش خیلی می‌ترسه. And in the next few verses the angel tells him not to be afraid. توی آیات بعد فرشته به دانیال میگه که نترس. Now let's read verses 12 and 13. حالا بیاین آیات 12 تا 13 رو بخونیم. آنگاه مرا گفت ای دانیال مترس، زیرا از روز نخست که دل خود را بر آن نهادی تا بفهمی و خود را در پیشگاه خدای خود فروتن سازی، سخنانت مستجاب شد و من به سبب سخنانت آمدم. اما رئیس مملکت پارس 21 روز در برابرم ایستادگی کرد تا اینکه میکائیل که یکی از رئیسان ارشد است به یاری من آمد، زیرا که آنجا نزد پادشاهان پارس مانده بودم. Now this is really interesting. این قسمت واقعا جالبه. This is 3 weeks after Daniel had been praying. این واقعه 3 هفته بعد از زمانی که دانیال دعا کرد. And the angel says, look, from the first day you started praying, I was going to come to tell you something and to give you hope. و فرشته به دانیال میگه از همون روز اولی که دعا کردی من میخواستم بیام که به تو امید بدم و به تو بگم که این روز قراره فرا برسه. But he said, I couldn't. ولی نتونستم بیام. Why couldn't he? چرا نتونست فرشته بیاد؟ He says because the prince of the Persian kingdom was stopping him. جوابی که داده گفته چون پادشاه پارس جلوش رو گرفته بود و نمیذاشته که بیاد. Now, of course, no one can see an angel or even restrain him if they want to. خب مطمئنا کسی نمیتونه جلوی یک فرشته رو بگیره و نذاره که کارش رو انجام بده. So he doesn't mean that he was captured by a mortal human king of Persia. پس فرشته اینجا به این معنا حرفش به این معنا نیستش که یک انسان فانی جلوی اون رو گرفته بود و گرفته بودتش رو نمیذاشته که بیاد. But he's saying the prince of the Persian kingdom resisted him. داره میگه که پادشاه پارس جلوی فرشته داشته مقاومت میکرده، ایستادگی میکرده. He resisted him for 21 days. به مدت 21 روز جلوی فرشته ایستادگی کرد. And he then says he had to get help from another angel. و بعد فرشته گفتش که از یک فرشته دیگه‌ای کمک گرفت برای این کار. He says, Michael, one of the chief princes, came to help me. و گفت که میکائیل که یکی از رؤسای باقی فرشته ها هست اومد و به من کمک کرد. We know from other places in the Bible, Michael is one of the chief angels. میدونیم از جای دیگه توی کتاب مقدس متوجه میشیم که میکائیل یکی از فرشتگان ارشد بوده. So this angel is having trouble with the king of Persia and he gets Michael to come and help him. پس این فرشته که اینجا داره با دانیال صحبت میکنه مشکلی پیش اومده با پادشاه پارس و بنابراین از میکائیل کمک میگیره. The only thing they could have been doing was twisting events to make sure that Cyrus, the king of Persia, did allow the Jews to go back. تنها چیزی که داشته اتفاق میافتاده و کاری که فرشته داشته اینجا در موردش صحبت میکرده این بوده که احتمالاً داشتن وقایع رو جوری پیش میبردن که طرز فکر کوروش رو عوض کنن یا یک کاری بکنن که کوروش اجازه بده بنی اسرائیل به سمت سرزمین خودشون برگردن. And he actually then, when Michael came, he was able to leave and go and talk to Daniel. و بعد که میکائیل اومد اون فرشته تونست دیگه کوروش رو ترک کنه و بیاد پیش دانیال. Because look at verse 14. آیه 14 رو ببینیم. حال آمدم تا تو رو درباره آنچه در روزهای آخر بر قوم تو واقع خواهد شد فهم بخشم. زیرا رویا مربوط به روزهایی است که هنوز باید بیاید. So he says, I've now come to explain to you what will happen. پس فرشته میگه که الان اومدم که برات توضیح بدم قراره چه اتفاقی بیفته.
But he still has to go back. Look at verse 20. ولی خب باز مجبور برگرده. آیه 20 رو ببینیم. The first part of verse 20. تیکه اول باب آیه 20 گفت آیا میدانی از چه سبب نزدت آمده ام؟ اکنون باز خواهم گشت تا با رئیس پارس بجنگم. So he said, look, I've got to go back to carry on this work now and rejoin Michael. پس داره میگه که باز باید برگردم تا اون کار قبلیم رو ادامه بدم. قراره برگردم به میکائیل بپیوندم و با همون کار رو تموم کنیم. So this angel and Michael are both trying to work in the Persian kingdom. پس این فرشته و همینطور میکائیل جفتشون داشتن بر اون پادشاهی پارس کار میکردن که اجازه بده به مردم برگردن به سرزمینشون. They're trying to manipulate events, get things in order for these kings to do what they want to do. They want them to do in God's plan. داشتن کاری میکردن که وقایع جوری پیش بره که پادشاه اون کاری رو انجام بده که در هدف خدا هستش. And not just that, they're also thinking of the future. و فقط هم همون نبود، حتی در مورد آینده هم داشتن فکر میکردن. Let's read the second part of verse 20. حالا قسمت دوم همین آیه 20 رو میخونیم. چون بیرون روم هان رئیس یونان خواهد آمد. So he now starts talking about the prince of Greece. پس الان داره در مورد پادشاه یونان صحبت میکنه. In Daniel chapter 8, there had already been a prophecy that the king of Greece would come and defeat the Persians. توی دانیال باب 8 پیشگویی شده بود که قرار پادشاهی یونان بیاد و بر پادشاهی پارس غلبه کنه. And as we've already said, that was a key part in God's plan. و همونطوری هم که اوایل درس گفتیم این یکی از اصلی‌ترین و کلیدی‌ترین قسمت توی هدف خدا بود. But that wasn't going to happen for another 100-200 years. ولی قرار نبود که این اتفاق تا 100 سال یا 200 سال آینده اتفاق بیفته. But the angels are already starting to do work preparing the king of Greece and the Grecian empire to do this. ولی خب فرشته‌های خدا داشتن کار رو انجام میدادن که جوری همه چیز رو آماده کنن که پادشاهی یونان بیاد و بر پادشاهی پارس غلبه کنه. So it's a very fascinating insight into how God works in the world. پس خیلی جالبه وقتی نگاه میکنیم ببینیم خدا چه جوری داره توی این دنیا کار میکنه. We just get one small insight into it here. ما فقط یه قسمت خیلی کوچیکش رو در اینجا صحبت کردیم در موردش. But you have these two angels trying to shape events in Persia. ولی میبینیم که این دوتا فرشته هستن که دارن وقایع رو جوری در امپراتوری پارس شکل میدن. And getting ready to shape events in Greece. و بعد قراره که برن و وقایع رو توی پادشاهی یونان هم یه جور خاصی تغییرش بدن. And it isn't easy. و این کار آسون هم نیست. The angels are not all powerful. فرشته ها کاملا قدرتمند نبودن. This first angel is delayed for weeks whilst he's trying to get it done. فرشته اول چندین هفته طول کشید تا برسه به دانیال چون تأخیر داشت و مجبور بود اونجا بمونه. And he has to get his fellow angel Michael to help him. و مجبور بود که یکی دیگه از فرشته ها یعنی میکائیل رو هم ازش درخواست کنه که بیاد و بهش کمک کنه توی اون کار. Now let's think of that, but throughout all of human history. بیاین حالا این رو توی کل تاریخ دنیا و انسان ها صحبت کنیم در موردش و فکر کنیم بهش. And even about what's happening at the moment. و اینکه اصلا فکر کنیم ببینیم الان چه اتفاقی داره میفته. We know God is still working in this world. میدونیم که خدا هنوز هم داره توی این دنیا کار میکنه. We know his plan to bring the Israelites back into the land of Israel from their captivity throughout the world. میدونیم که نقشه اینه که بنی اسرائیل رو برگردونه به سرزمینشون و از اینکه پراکندن تو دنیا دوباره جمع بشن تو سرزمینشون. We know there will be different countries which battle against each other just before Jesus comes back. میدونیم کشورهای مختلفی وجود دارن که با هم در نبرد هستن و این واقعه دقیقاً پیش از بازگشت عیسی داره اتفاق میفته. The work to get all these countries to the right place at the right time is big. این که بخواد تمام این وقایع اتفاق بیفته و این کشورها هر کدوم در جایگاه خودشون تشکیل بشن این یک کار خیلی بزرگی برای انجام دادن.
And these countries have been around for hundreds of years. و این کشورها چند صد ساله که وجود دارن. So we get the idea that all for the last hundreds of thousands of years, angels are there amongst all the countries working. پس با این حرف ها متوجه میشیم که توی چند صد سال اخیر، توی هزاران سال اخیر فرشته ها همیشه بودن و داشتن این وقایع رو اینطور شکل میدادن که به اینجا برسیم. They can't be seen. میتونن دیده نشن. Sometimes they don't always know what to do. They've got to help someone or ask for help from another angel. بعضی وقتا پیش میاد که نمیدونن دقیقاً چی کار باید بکنن و از فرشته های دیگه کمک میگیرن که توی اون کار بهشون کمک بشه. But God has his purpose with the earth and all the countries in it. و خدا هدف خاصی و با زمین و تمامی کشورهایی که روی این زمین وجود دارن. And he used the angels spread throughout the world to make it happen. و از فرشتگانش استفاده میکنه که توی کل این زمین، کل این دنیا پخش بشن که وقایعی که خدا میخواد رو توسط فرشته هاش انجام بشه. They are there unseen but working throughout the whole earth. فرشته ها همه جا هستن، قابل دیدن نیستن ولی دارن تو کل این دنیا کار میکنن. And they've been doing it all throughout history. و تو کل تاریخ هم بودن. Getting the world to the place it needs for God's key events to happen. و داشتن فرشته ها دنیا رو جوری آماده میکردن که اون وقایعی که خدا برای هدفش در نظر داشته در زمان مناسبش اتفاق بیفته. And their final work will be to get the world in the particular point it needs to be when Jesus comes back. و آخرین کارشون هم اینه که دنیا رو به اون جایی برسونن که باید باشه که اون لحظه دیگه عیسی برگرده به این دنیا. So that's just another aspect of the angel's work. پس این یکی دیگه از جوانب کاری هستش که فرشته ها انجام میدن. They certainly help the believers and God's followers through the world. قطعاً فرشته ها به ایمانداران خدا کمک میکنن. But their work also extends to shaping the whole history of the earth. ولی خب کارشون حتی به این دنیا هم ربط داره، یعنی دارن وقایع رو جوری پیش میبرن و جوری به وقایع شکل میدن که این تاریخ به وجود بیاد و اون هدف خدا شکل بگیره. And how fascinating to think that that's still happening even now. و فوق‌العاده است وقتی فکر میکنیم که الان هم حتی داره این اتفاقات میفته. Thank you very much. ممنونیم که به ویدئومون گوش دادید.